عبدالقادر طلبکوف ژورنالیست شناخته و مدیر کتابخانه شهری به نام لاهوتی روز 8 نوامبر سال 2022 در یک مطلب در صفحه‌اش در فیسبوک از نام اهل جامعه شهروندی از پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمون خواسته است که 4 ژورنالیست زندانی دلیر امامعلی، عبدالله غربتی، زفقبک سیدامینی و عبدالستار پیر محمدزاده را در عرفه سالگرد 30 اجلاسه 16 شورای عالی تاجیکستان عفو کند. سالگرد این اجلاسیه که امامعلی رحمون را در نوامبر سال 1992 به قدرت رساند قرار است روز 16 نوامبر سال جاری تجلیل کرده شود. عبدالقادر عبدالقهار در مطلبش که مراجعت به پرزیدنت است نوشته است: جناب عالی، دریادل و دلاگاه و دلسوز، از این رو در امتداد 13 ساله حدود 100,000 مجرمان زندانی را عفو کردند. اطمینان دارم که همین 4 نفر جوان صاحب قلم را هم پیر محمدزاده و عبدالله و زفقبک و دلیر استثنا نمی کند. هر 4 جوانند و به خطا و کمبودی خداست. کم و بیش 10 فرزند نابالغ دارند و زوجه های جوان. از نام فعالان جمعیتی و کاربران شبکه‌های اجتماعی از پرزیدنت مملکت جناب عالی امامعلی رحمون خواهش می نماییم که در عرفه 30 سالگرد اجلاسیه تاریخی این جوانان را عفو کنند. مطمئنم که این عمل بشردوستانه اعتقاد اهل قلم را به حکومت تقویت بخشد و در زندگی من بعدشان نقش موثر می‌گذارد. دلیر امامعلی و عبدالله غربتی از 15 ایون سال جاری و زفقبک سیدامینی و عبدالستار پیر محمدزاده از اولهای ماه ایون در حبس قرار دارند و دادگاه ولایت شاهمنصور در ماه اکتبر در 2 مرافعه علیحده غربتی را به 7 سال و 6 ماه و دلیر امامعلی را به 10 سال زندان محکوم کرد و روز 4 نوامبر دادگاه ولایت اسماعیل سامانی سیدامینی را 7 سال محکوم حبس داد. مرافعه پرونده پیر محمدزاده که مثل این 3 همکسب علاقه محکوم شده اش نیز اساساً به همکاری با سازمان‌های ممنوع عیبدار می‌شوند هنوز شروع نشده است. همه این 4 ژورنالیست اتهامات همکاری با سازمان‌های ممنوع را رد می‌کنند. سازمان‌های بین‌المللی نیز این اتهامات را بافته می‌نامند و بر اینند که مقامات تاجیکستان از این اتهام ساخته برای بستن دهان ژورنالیستان منتقد استفاده می‌کنند.